باشه تماس میگیرم. خیلی خوب باشه، خداحافظ. حاله؟ کسی توی اتاقمون بود؟ چی؟ نه. مطمئنی؟ آخه صدای خنده یکی داشت می اومد. کسی داشت میخندی؟ من میخندیدم. نه بابا، واقعا؟ تو مگه میخندی؟ این چطور ممکنه؟ همینجوری یاد یه چیزی افتادم. خندم همینجوری میاد. نیازی نیست حتما یه دلیل داشته باشم.